این آدمان از دهه غلازور دهاتی به نام میرزاعلی وایس فی ناحیه ووسه با پیشگویی نویسنده صدرالدین حسن‌زاده یکی از اولین تشبسکاران از نوسازی راه از دهه کدوچی تا دهه غلازور ناحیه ووسه و دهه سردیز ناحیه به نام تیمورملیک میباشند. این لحظه ها اطراف در شفت راه خوابانیدن نوه‌های آپارتا صحبت کرده ایستادند. طول سالهای اخیر بر اثر بارشات برف و باران و فرآمدن سیل از خود این نشانه ها را باقی گذاشته است. این شب و روزها ساختمانچیان با کارهای پر کردن غار و چقوری ها مشغول می باشند. همزمان صفت راه را به اینابت گرفته پهنایی آن را نظر به پیشتر 3 متر وسیع کردند. و تا این دوره را خیلی که شما میبینید چقدر مشکلی های زیادی را راهسازان به انجام رساندند. از جمله مسافه 100 متر غارهایی که در پهلو در دو طرف راه قرار داشتند آنها با خاک پر کرده میشوند و برای ادامه راه آماده کرده میشوند و در اینجا از نو لوله ها شنانده می شود، یعنی قبرها شنانده می شود و راهسازان آمادگی دارند برای آوردن نوه ها آمادگی دارند و به همین مرحله مشکلی 3 کیلومتر اول به انجام می رسد و من بعد راه ادامه می یاد. در این است که این راه بسیار اهمیت جمعیتی دارد، اهمیت تربیوی دارد، اهمیت اجتماعی دارد، اهمیت سیاسی دارد، چون که این ادامه شاهراه قدیمه ابریشمی می باشد که از اینجا شروع شده تا کنگرد می رفت و ما افتخار میکنیم که در این کار مهم، در این کار مشکل در پهلوی مردم محنتکار، در پهلوی مردم صاحبکاران ایستاده کمک می رسیم. در این کار سهم صاحبکاران محلی خیلی زیاد است. رئیسان برای خواجگی‌های دهقانی که در اینجا زمین دارند. یادآور می‌شوم که کارهای ساختمانی برقرارسازی این را ماه اوگوست شروع گردیده در این مدت مسافه 3 کیلومتر تا دهه غلازور برای اسفالت خوابانیدن کارهای سنگفرش‌کنی را به انجام رسانیده شدند. هر 1 کیلومتر که راهی که ما بنیاد کرده شدیم از نقطه نظر متخصصانی که گذاشتن توصیه دادن به انجام رسید میگه در اینجا کارها هر 1 کیلومتر این راه مشکل به مبلغ 1 میلیون سومانی به انجام رسد. ما علاوه آن همین مبلغ اگر در اونجا 3 کیلومتر تا همین اخبار باشد در مبلغ 3 میلیون کارهای دستگیری یوری مردم، یوری رئیسان نوحیه، یوری صاحبکاران، روی مردم سخاوت پیشه را احساس میکنیم و ما همین مبلغ با سهمگذاری صاحبکاران خواجگی روبروی خواجگی ها مردم وطن دوست همینا آغاز شده است و این نگما در این کار قریب که دشواری نداریم. تکنیک رو می‌بینید که به نوبت رئیس وطنداری از دوستداری از دوستداری هر یک راه و پیراه سر می شود و ما کوشش میکنیم که در این کار مهم همه نیت دارند که سهم ارزنده گذارند. همین گونه کارهای سازندگی مثل دهه غلازور در دهه سرتیز ناحیه به نام تیمورملیک هم باید ادامه داده شود. حشرچیان و شخصان سخاوتمند دهه غلازور با کمک همدهگانشان با باوری میگویند که اقدامی که آنها آغاز نمودند تا جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان به پایان میرسانند. گزارش خواجه نظریف، خدای نظر ظهوروف از ناحیه ووسه برای برنامه اطلاعاتی نوید.